تیتر اول امشب: ادامه تظاهرات خوزستان با وجود فضای سنگین امنیتی و شلیک گلوله و گاز اشک‌آور در سوسنگرد، شوش، حمیدیه و الباجی. تعطیلی استان‌های البرز و تهران از فردا به مدت 6 روز. نمایندگان هرمزگان هم در مجلس میگویند شرایط در این استان فوق بحرانی است. همزمان از امروز همه محدودیت‌های کرونایی اینجا در انگلستان لغو شدند. حذف لباس رسمی کاروان ایران در المپیک در پی اعتراضات به طراحی آن. چرا لباس ورزشکاران ایرانی هر بار جنجال درست می‌کند؟ کوبا زیر ذره‌بین چطور یکی از آخرین بقایای نظام‌های کمونیستی برای بیش از نیم قرن در چند کیلومتری آمریکا دوام آورده؟ گفتگو با دینا استارز، اینفلوئنسر کوبایی که وسط مصاحبه تلویزیونی بازداشت شده بود. تا لحظات دیگر به تیتر اول خوش آمدید. سلام به شما و خوش اومدید. اعتراضهای مردم خوزستان به بی‌آبی در سوسنگرد، شوش، حمیدیه، الباجی و بقیه شهرهای استان ادامه داره. در ویدیوهای منتشر شده نیروهای امنیتی و لباس شخصی‌ها اقدام به شلیک گلوله و گاز اشک‌آور به سوی معترضان کردند. همزمان هزاران نیروی یگان ویژه و نیروهای امنیتی از استانهای دیگه هم به شهرهای مختلف خوزستان منتقل شدند. در طول برنامه به کمک تیمی از کارشناسان و خبرنگاران آخرین تحولات در خوزستان و خبرهای دیگر رو دنبال می‌کنیم. اما اعتراضات گسترده در خوزستان وارد 5مین روز شده. نگاهی بندازیم به زمینه‌های این اعتراضات در کنار بی‌آبی و شاخص‌های مثل فقر و بیکاری در این استان. بسیاری از مردم، فعالان مدنی و هنرمندان و حالا مستندسازان از خواسته‌های معترضان برای رسیدگی به وضعیت فاجعه‌بار آب در این استان حمایت کردند. اعتراضات تا اینجای کار با برخورد شدید و حتی تیراندازی نیروهای امنیتی روبرو شده. بی‌آبی و کم آبی در استان خوزستان زندگی رو به معنای واقعی به خطر انداخته، اما این فقط یکی از مشکلات این استانه. وضعیت این استان به دلیل منابع طبیعی و همینطور ذخایر نفتی و صنایع مختلف باید یکی از آبادترین استان‌های کشور باشه، ولی آمارها نشون میدن که اینطور نیست. مثلا نرخ بیکاری در خوزستان بالاتر از نرخ میانگین کشوره، یعنی 14.7%. قاسم سلیمانی دشتکی استاندار خوزستان میگه این آمار در بعضی مناطق به 45% هم میرسه. به لحاظ بیکاری جمعیت بالای 15 سال هم بر اساس آخرین آمار وزارت کار خوزستان 4مین در کشوره. خوزستان از نظر شاخصهای محرومیت در مناطق روستایی بر اساس پژوهشی که در فصلنامه مجلس منتشر شده جزو مناطق بسیار فقیره. در مواردی حتی آمار فقر بیشتر از میزان اعلام شده یا تخمینی هم گفته شده. مثلا نماینده خوزستان در شورای استانها گفته 80% مردم هویزه در فقر به سر میبرند. بی‌آبی و خشکسالی کشاورزی و دامداری رو هم و همینطور کسب و کار مردم رو به خصوص در شهرهای کوچک و روستاها در معرض نابودی کامل قرار داده. عده‌ای از اهالی این استان میگن احساس میکنن مورد تبعیض قومیتی قرار گرفتن. این استان تنوع قومی، نژادی و زبانی زیادی داره. منتقدان میگن ساختار سیاسی کشور اجازه نمیده مردم بومی مشارکت کافی در نهادهای سیاسی داشته باشن و در نتیجه فاصله بین مردم و مسئولان روز به روز بیشتر شده. وقتی همه اینها رو به گرمای شدید، بحران همه‌گیری کرونا، بحران ریزگردها و پایین بودن شاخصهای توسعه انسانی اضافه کنیم، میشه فهمید که چرا مشکلات مردم خوزستان یکی دوتا نیست. آرش حسن‌نیا، روزنامه‌نگار اقتصادی از پراگ، و علی حیدری، فعال سیاسی از لاهه همراه ماست. با آقای حسن‌نیا شروع می‌کنم. به نظر میاد که ریشه مشکلات اقتصادی در خوزستان خیلی فراتر از فقط این موضوع آب هست. به چند تا از آمار خیلی کلی اشاره کردیم. به نظر میاد که شاخص‌های مختلفی از توسعه انسانی بگیری تا خط فقر و اینها در این استان در مقایسه با استانداردهای خود ایران هم خیلی پایین هست. کاملا درسته، اما نکته تعجب آور و حیرت انگیز این هست که دست کم از سال 96 به این سو
وقتی که سهم بودجه استان رو مقایسه می‌کنیم و بررسی می‌کنیم متوجه میشیم که به لحاظ رقم کلی بودجه و اعتبارات استانی، استان خوزستان به نسبت دیگر استان‌ها رتبه اول رو داره از سال 96 تا همین بودجه 1400. یعنی به رغم اینکه سهم بودجه استان در میان استان‌های کشور رتبه نخست هست، اما کماکان چنین مشکلات و چنین بحران‌هایی رو باهاش دست و پنجه نرم می‌کنه که میتونه عوامل متعددی در این ماجرا دخیل باشه. اول اینکه شاید در واقع عقب ماندگی‌ها در زیرساخت‌ها چنان در این استان انباشته شده است که حتی افزایش سهم بودجه استان پاسخگوی اون نیست، یا اینکه اولویت‌هایی که تعریف شده با مشکلات استان همخوانی نداره، یا اینکه اون رو به ناکارآمدی مدیریت استانی نسبت بدیم که به رغم اینکه تونسته سهم متناسبی و سهم مناسبی از بودجه کل کشور نسبت به استان‌های دیگر رو جذب بکنه، اما این اتفاق باعث نشده که چنین عقب ماندگی‌ها و چنین بحران‌هایی رو پشت سر بگذاره. جالب توجه این هست که استان خوزستان با سهم بیش از 15% از تولید ناخالص داخلی ایران استان دوم بعد از تهران هست. یعنی بیش از 15% از کل تولید ناخالص داخلی ایران در این استان تولید میشه، اما چنین وضعیتی برای خانوارهای ساکن در استان برقرار هست. آقای حیدری، اما مسائل اقتصادی تنها مشکل هم طبیعتاً در استان نیستن. سلام دارم خدمت شما و بینندگانتون. بله، بحث تبعیض فقط به مقوله اقتصاد خلاصه نمیشه و یک شهروند عرب در خوزستان در واقع در تمام زمینه‌ها، در حوزه اجتماعی، در حوزه اقتصادی، در حوزه سیاسی، در حوزه فرهنگی، در حوزه هویتی این تبعیض رو حس میکنه. ببینید، یکی از مهمترین وجوه بارز سیاست تبعیض در استان برای یک شهروند عرب سیاست انکاره. این بدین معنی است که شما وجود دارید ولی در عین حال وجود ندارید. یعنی وقتی که شما نمیتونید به زبانتون آموزش ببینید، آموزش به زبانتون ممنوعه، شما نمیتونید نام که دلخواه خودتون رو بر فرزندتون بگذارید، شما نمیتونید حافظ فولکلور، فرهنگ و موسیقی خودتون باشه و فقط در چارچوب جشنواره‌ها به شکل کلکسیونی با اون فرهنگ شما برخورد میشه. بافت تاریخی و در واقع معماری فرهنگ کهن شما با عنوان بافت فرسوده مورد حمله و آسیب قرار میگیره. خب تمام این سیاست‌ها، تمام این امور تأثیر بسزایی بر شخصیت و فرهنگ و در واقع اون جایگاه اجتماعی یک شهروند عرب داره و این تأثیر میذاره. خب این تمام این سیاست‌ها رو نمیشه در حد در واقع سیاست‌های اجرایی و به مدیران اجرایی خلاصه کرد. خیلی اصلا تفکیک قائل میشن بین مدیریت اجرایی، سیاست‌های اجرایی و سیاست‌های کلان کشوری. حتی کسانی هستن از شهروندان عرب که دنبال پست و مقام هستن در این نظام، باز این تفکیک رو قائل میشن. آقای حیدری، به هر حال جمهوری اسلامی دست کم از نقطه نظر امنیتی و متوجه باشه که مناطقی مثل همین خوزستان، سیستان و بلوچستان، کردستان، جایی که بالاخره تنش‌های قومی وجود داره، این خطر از زم بسیاری جدایی خواهی و اینها وجود داره، باید امکانات و شرایط بهتری برای اون مردم فراهم بکنه که این خطرات امنیتی رو دست کم برای خودش کم بکنه. اینطور نیست؟ خب این منطق حاکمیت اینو در واقع باید اینطوری باشه، ولی عملا این اتفاق نیفتاده در خوزستان. تمام شاخص‌های اقتصادی که شما هم عنوان کردید، تمام این شاخص‌ها نشون میده که حاکمیت حتی با تخصیص منابع مالی نتونسته حداقل به متوسط میانگین کشوری اون شاخص‌ها رو برسونه در استان خوزستان. علاوه بر اون بسیاری از در واقع مدیرانی که الان حاکم هستند در استان، حتی استاندار کنونی و حتی استاندار پیشین، خودشون میان میگن که بله این اتفاقات هست، کمبودها هست، ولی هرگز نمیگن این پول و این بودجه که میاد کجا صرف میشه، کجا هزینه میشه و اگرم هزینه شده چرا تأثیر اجتماعی و تأثیر سیاسی و اقتصادی نداره. در واقع این پرسشی که باید از مقامات مسئولان جمهوری اسلامی، به ویژه مسئولان محلی پرسیده بشه. وگرنه یک شهروند عادی عرب، شما ببینید در این اعتراضات اخیر مردم به ساده ترین امکانات دسترسی ندارن، در واقع به ساده ترین، در واقع خواستار ساده ترین و کمترین امکانات هستن. وقتی مشکل آب باشه، وقتی مشکل برق باشه، وقتی مشکل گاز باشه، یعنی یک حاکمیت، یک نظام سیاسی نتونسته از در واقع کارکردهای ساده خودش بر بیاد و نتونسته حداقل رضایت رو در جامعه ایجاد بکنه.
آقای حسنی، اشاره کوتاهی کردیم به منابع طبیعی و اقتصادی و زیرزمینی در خوزستان. میدونیم که ایران به هر حال بسیار مرکزگرا هست، همه توجه معمولا به پایتخت هست، ولی به طور کلی مناطقی مثل خوزستان که منابع طبیعی زیادی دارن، چقدر خود این استانها منفعت میبرن از این منابع؟ خب این دقیقاً همون در واقع حیرتی است که از بررسی عدد و رقم‌های کلان اختصاص یافته در استان‌های مثل استان خوزستان یا اینکه سهم اونها از تولید ناخالص داخلی و بعد مقایسه اون با سطح درآمدی خانوارها به دست میاد. این اتفاق مثلا در استانی مثل استان بوشهر هم مشابه هست. همونطور که گفتم سهم استان خوزستان از تولید ناخالص داخلی ایران دومین استان هست با 15%. این عدد بسیار بالایی است. سهم استان از اعتبارات استانی و بودجه ها هم نخست هست. البته وقتی که عامل جمعیت رو اضافه می‌کنیم سرانه بودجه استان خوزستان دیگه جزو 5 استان برتر نیست، در واقع افت میکنه و سرانه پایینتر هست. اما حتی با همین وضعیت، یعنی بالاترین 4800 میلیارد تومان در بودجه 1400 بودجه استانی و اعتبارات استانی استان خوزستان است که استان نخست است. از اون طرف اون سهم تولید ناخالص رو هم که در نظر بگیریم، اما وقتی که ورود میکنیم به این که بررسی بکنیم آیا این سهم‌های کلان باعث شده که درآمد خانوارهای خوزستانی هم در همین رتبه‌های نخست باشه، اون موقع می‌بینیم که اینطور نیست. یعنی درآمد خانوارهای خوزستانی دیگه حتی در 5 استان اول هم نیست، به شدت افت میکنه. ضمن اینکه وقتی که بیکاری نگاه می‌کنیم، نرخ بیکاری استان خوزستان در همین گزارش فصل بهار 1400 مرکز آمار ایران 4مین استان با بالاترین نرخ بیکاری در ایران بوده و همه اینها نشون میده که اون درآمد کلان یا اون منابع طبیعی، اون سهم از تولید ناخالص داخلی منجر به بهبود وضعیت معیشتی و رفاه خانوار، چه در بعد درآمد خانوار و چه در بعد بیکاری نشده و اونها بهره و سهمی از این منابع و از این سهم ندارن. آقایان ممنونم. آرش حسنی، روزنامه‌نگار اقتصادی از پراگ، و علی حیدری، فعال سیاسی از لاهه هلند. با ادامه موج 5 کرونا در ایران، استان‌های البرز و تهران از فردا برای 6 روز تعطیل میشن. امروز نمایندگان استان هرمزگان در مجلس هم گفتن وضعیت استان فوق بحرانیه. با وجود شیوع گسترده ویروس گونه دلتا در بیشتر نقاط، ایران هنوز یکی از پایین‌ترین نرخ‌های واکسیناسیون عمومی رو در جهان داره. اما همه جای دنیا هم اینجوری نیست که مردم بخوان واکسن بزنن اما درگیر مشکل کمبود واکسن باشن. در فرانسه مخالفان واکسن کرونا هم کم نیستن. این تصاویری که الان پشت سر من دارید می‌بینید مربوط میشه به همین آخر هفته که حدود 100,000 نفر در اعتراض به قوانین سختگیرانه مقابله با شیوع کرونا و واکسیناسیون اجباری در بعضی اداره‌ها به خیابون‌ها آمدن و حتی 2 مرکز واکسیناسیون رو تخریب کردند. تا الان حدود 40% مردم هم هر 2 دوز واکسن رو زدن. بعضی کارشناسان در مورد خطر شروع موجی جدید در این کشور هشدار دادند. برگردیم همینجا به بریتانیا. در انگلیس بالاخره بعد از مدت‌ها محدودیت‌های ریز و درشت و با واکسیناسیون حدود 68% جمعیت بریتانیا، از امروز تمام محدودیت‌های کرونا در انگلستان برداشته شدند. الان مردم به هر تعداد میتونن با هم ملاقات کنن، کلوب‌های شبانه هم باز میشن و تا نیمه شب باز میمونن و کسانی که هر 2 نوبت واکسن رو زدن در بازگشت از کشورهای زرد نیازی نیست که خودشون رو 10 روز قرنطینه کنن و حتی پوشوندن صورت در اماکن عمومی هم دیگر اجباری نیست. البته جالب قضیه اینه که بوریس جانسون نخست وزیر که این خبر رو اعلام کرده خودش الان در قرنطینه است. همکارم بردیا افشین اینجا در استودیو با ماست. خب ماها آزاد شدیم، راحت شدیم، اینجا در انگلیس میتونیم دست کم بریم رستوران و کلاب و اینا که امشب اگه پای بودی با هم یه کلابی بریم. ولی در مورد وضعیت ایران بهم بگو که میدونم خیلی بحرانی است، به خصوص در بعضی استان‌ها مثل هرمزگان که گفتن شرایط فوق بحرانیه. وضعیت در ایران همونجوری که میدونیم بسیار بحرانیه. اون چیزی که همواره توصیه میشده به ایران، اون توصیه هایی که مثلا سازمان جهانی بهداشت به کشورهای مختلف از جمله ایران به جامعه بین الملل میکرده، این توصیه بوده که جمهوری اسلامی ایران به نظر میرسه نادیده گرفته نرخ واکسیناسیون. ما از آزادی در بریتانیا گفتیم. بریتانیا در همونجایی که خود اشاره کردی 90% جامعه بریتانیایی جامعه در معرضش واکسینه شدن، اما نرخ واکسیناسیون در ایران بسیار بسیار پایینه. به نظر
نظر میرسه که تولید واکسیناسیون در ایران یک بحث بسیار بسیار سیاسیه، در حالی که مثلا همونجوری که میگم سازمان جهانی بهداشت توصیه میکرد که این بحث واکسیناسیون سیاسی نباشه، اما در ایران شاهد این بودیم. بحث بر سر تولید واکسن، بحث بر سر واردات واکسن، می‌بینیم که بسیار پردردسر بوده برای جمهوری اسلامی ایران. از جمله عمده‌ترین چیزی که میتونست ایران روش سرمایه گذاری کنه اون طرح توزیع منصفانه واکسن از سوی سازمان جهانی بهداشت بوده، کوواکس. ولی با توجه به مشکلاتی که می‌دونیم به هر حال ویروس مرز نمیشناسه، در این گونه نگران کننده بسیار مصری دلتا برای بار اول در هند دیده شد و اون باعث شده بود که تولید واکسن در بزرگترین کارخانه بزرگترین کارخانه واکسن سازی در هند اونجا متوقف بمونه و برای همین طرح توزیع واکسن، سبدی که قرار بود به ایران اختصاص پیدا کنه، عملی نشد و این به نگرانی‌های موجود در ایران اضافه کرد. ممنونم از تو بردیا افشین، همکارم اینجا در استودیو با ما. خب از لندن بریم به توکیو. کرونا اما پاش رو به دهکده المپیک هم باز کرده. فقط 4 روز به برگزاری 32مین دوره بازی‌های المپیک باقی مونده که امسال بدون تماشاچی برگزار میشه. با مثبت شدن تست کرونا تعدادی از ورزشکاران ساکن دهکده المپیک، نگرانی‌ها از ایمن بودن برگزاری این المپیک هم شدت گرفته. در دهکده المپیک توکیو 11,000 ورزشکار و هزاران نفر از همراهانشون سکونت دارند. همکارم توماج طاهباز برامون بیشتر از شرایط توکیو و دهکده المپیک میگه. طبیعتاً با نزدیک شدن به روزهای برگزاری المپیک و به خصوص در این روزها مهمترین مسئله‌ای که مورد توجه رسانه‌های محلی به خصوص در ژاپن قرار می‌گیره مسئله کرونا و تست مثبت بیشمار بیشتری از ورزشکاران، البته با ورود شمار بیشتری از تیم‌ها از کشورهای مختلف. طبیعتاً انتظار میره که شمار تست‌های مثبت هم افزایش پیدا بکنه. با این حال مقام‌های ژاپنی و مقام‌های برگزار کننده المپیک میگن که هنوز همچنان درصد کسانی که تستشون مثبت میشه امیدوار کننده است و خیلی نگران کننده نیست. توماس باخ رئیس کمیته بین‌المللی المپیک هم وعده داده، قول داده که 85% از بازیکنان در توکیو واکسینه خواهند بود. نگاهی هم به آمار بکنیم. تازه ترین نظرسنجی ها توسط آساهی شینبون، روزنامه آساهی شینبون، نشون میده که همچنان 55% شهروندان ژاپنی مخالف برگزاری المپیک هستند، هرچند به هر حال المپیک برگزار خواهد شد. 76% آنها هم معتقدند که بازی ها باید بدون هیچ گونه تماشاچی در همه جای ژاپن برگزار بشه و 68% یعنی تقریبا 70% مردم ژاپن معتقدند که این المپیک ایمن نخواهد بود. بیننده تیتر اول دوشنبه 28 تیر 1400 دید. اگر از ابتدای برنامه ما رو همراهی نکردید، نگاهی دوباره بندازیم به سرخط خبرهای مهم. تظاهرات خوزستان با وجود فضای سنگین امنیتی و شلیک گلوله و گاز اشک‌آور ادامه داره. 130 مستندساز هم در بیانیه‌ای از این اعتراضها حمایت کردند. بعد از افزایش انتقادها از طرح لباس کاروان المپیک ایران، این لباس حذف شد. گزارش چند نشریه درباره فروش نرم افزار جاسوسی اسرائیلی به کشورهایی با سابقه تاریک حقوق بشری و سوء استفاده از این ابزار برای جاسوسی از روزنامه‌نگاران و فعالان سیاسی. کوبا زیر ذره‌بین چطور در همسایگی آمریکا دشمن کمونیستی این کشور بیش از نیم قرن دوام آورده. و گفتگو با یک اینفلوئنسر معروف کوبایی تا دقایق دیگه. لباس رسمی کاروان ایران از مراسم افتتاحیه المپیک توکیو حذف شد. لباس رسمی تیم المپیک ایران که قبل از اعزام رونمایی شد، مثل سالهای قبل با انتقادهای زیادی مواجه شده بود. بعد از این انتقادهای شدید حالا قراره که تیم ایران با لباس و گرمکن ورزشی در رژه مراسم افتتاحیه شرکت کنه. مهتاب جمالی طراح لباس از بروکسل با ماست. خانم جمالی، اول از همه خیلی کوتاه بگید خودتون طرح لباس تیم ایران رو چطور دیدید؟ واقعا تأسف برانگیزه، واقعا ما این خجالت برای تمام ما ایرانی‌ها، یعنی از این بیشتر واقعا نمیشه گفت. خب حالا بریم سر این موضوع که کلاً به طور کلی در نقاط مختلف دنیا روال طراحی لباس برای تیم‌های ملی، برای تیم‌های المپیک در مراسم این چنینی چطور هست؟ ببینین، ایده پردازی و خلق یک ایده مسلماً
احتیاج به یه زمان طولانی داره، تیم خبره داره، به طراحای خوب برای انتخاب کردن پارچه، رنگ اون لباس و کلا اساساً به یه تایم خیلی زیادی احتیاج داره و بدون هیچ نوع اجباری. یه چیزی بخاطر اینکه لباس ورزشکاران در واقع میشه پرچم دوم اون کشور و آبروی اون مملکت. به همین دلیل خب وقت زیادی براش باید گذاشته بشه که مسلماً برای ایران یه چنین چیزی اصلا نبود. مثلا اینجا در بریتانیا میدونید روالش به چه شکلی هست؟ آیا مثلا رقابتی وجود داره بین طراحان یا مثلا دولت انتخاب میکنه کدوم طراح این کار رو انجام بده؟ مسلماً با طراحای مختلف تماس میگیرن، حالا از همون بریتیش فشن کنسل، و انتخاب میکنن از بعد از ارائه دادن طرح‌هاشون انتخاب میکنن که چه برندی این وظیفه رو به عهده بگیره. ممنونم از شما مهتاب جمالی، طراح لباس از بروکسل با ما. سازمان عفو بین‌الملل گزارش داده که بدافزار شرکت اسرائیلی NSO به عنوان یک سلاح در خدمت حکومت‌های سرکوبگر برای خاموش کردن صدای روزنامه‌نگاران و حمله به فعالان کشورها قرار گرفته. عفو بین‌الملل گفته 50,000 شماره تلفن در فهرست جاسوسی احتمالی پگاسوس نام این برنامه این شرکت اسرائیلی قرار گرفتن. همکارم اشکان صفایی از اورشلیم با ماست. اشکان، ماجرای این برنامه و کشورهایی که از اون استفاده کردن چیه؟ بله خب بر اساس این گزارش که 17 روزنامه و همچنین سازمان عفو بین‌الملل منتشر کردند، در واقع این به برنامه پگاسوس که روی تلفن همراه نصب میشه بعد از اینکه یک مسیج میفرسته و اون مسیج رو کسی روش کلیک بکنه روی لینک نصب میشه، علاوه بر اینکه اجازه میده که در واقع اون کسی که در واقع این برنامه رو نصب کرده، یعنی اون هکر، بتونه به اطلاعات تلفن دست پیدا کنه، همچنین به اون اجازه میده که در واقع بتونه از دوربین و میکروفون تلفن هم هر وقت که خواست بدون اینکه مشخص بشه و شناسایی بشه استفاده بکنه. این گزارش نام چندین کشور رو آورده، از عربستان سعودی و امارات گرفته تا مراکش، آذربایجان و همچنین مکزیک، مجارستان و چندین کشور دیگه. برخی از این کشورها در واقع از جمله مراکش و مجارستان و رواندا رد کردن که از این در واقع از این بدافزار استفاده کردن. خود این شرکت هم گفته که در واقع این گزارش رو نادرست خونده، گفته که منابعش معتبر نیستن و گزارش هم واقعیت نداره. اصل گزارش بر اساس یک سری اسنادی هست که در واقع این روزنامه‌نگاران میگن که 50,000 نام و سند که از یک سرور این شرکت در قبرس به بیرون درس کرده. اما این شرکت و همچنین یک کارشناس اسرائیلی امروز میگفتن که این شرکت اصولا در قبرس سروری نداره که بخواد این منابع از اونجا نفوذ کرده باشه. هرچند که این کارشناس اسرائیلی که با رادیو اسرائیل مصاحبه میکرد تایید کرد که احتمال بسیار زیاد از برنامه این شرکت دولت‌های مختلف استفاده کردن برای جاسوسی. باید بگم که در واقع رئیس کمیسیون اروپا هم ساعتی پیش صحبت کرد و گفت که اگر این موضوع صحت داشته باشه خیلی به کاملا غیر قابل قبول هست و از اون طرف وزیر بهداشت اسرائیل و رهبر حزب مرس هم گفته که در این مورد با وزارت دفاع صحبت خواهد کرد. ممنونم از تو اشکان صفایی، خبرنگار ما در اورشلیم. تصاویر زنده داریم از کاخ سفید، جایی که جو بایدن رئیس جمهوری آمریکا داره صحبت میکنه. آقای بایدن در مورد دستاوردهای اقتصادیش از زمان روی کار اومدن داره صحبت میکنه و گفته موقعی که شروع به کار کرد تقریبا هر ماه 60,000 شغل جدید در ایالات متحده تولید میشد و اونطور که او ادعا کرده از 6 ماه پیش به این سمت هر 3 روز 60,000 شغل جدید در آمریکا به وجود اومده و همطور که میدونید احتمالاً تا ساعت دیگر قرار هست که با ملک عبدالله پادشاه اردن هم در همینجا در کاخ سفید دیدار بکنه. کوبای کمونیستی درست زیر دماغ آمریکا سالها دوام آورده. انقلابی که با سیگار برگ فیدل کاسترو و کلاه کج چگوارا گره خورده. اما حالا اعتراضات به بی‌برقی، کمبود غذا و مدیریت کرونا در کوبا بالا گرفته و همین چند روز پیش معترضان بر علیه حکومت کوبا به خیابون‌ها آمدن. امشب کوبا رو زیر ذره بین میبریم. نموداری که الان پشت سر من خواهید دید نشون میده کدام رؤسای جمهور آمریکا و چند بار
نتونستند فیدل کاسترو رهبر انقلاب کوبا رو ترور کنند. فابیان اسکالانته رئیس سازمان سری کوبا ادعا کرده آمریکا و مخالفان فیدل کاسترو 634 بار تلاش کردن او رو ترور کنند. اینکه اسکالانته غلو میکنه یا نه رو ما نمیدونیم، اما مدارک CIA نشون میدن که ترور کاسترو در برنامه ایالات متحده بوده. البته خیلی از این 634 مورد فقط طرح بودن و دولت آمریکا ازشون خبر نداشته. کاسترو اما زنده موند و در نهایت در 90 سالگی به مرگ طبیعی مرد. کریستوف کلمب سال 1492 از کشتیش در کوبا پیاده شد و اونجا رو قلمرو پادشاهی اسپانیا اعلام کرد. کوبا سالها محل منازعه کشورهای استعماری بود. سال 1898 طی معاهده پاریس کوبا شد مستعمره تحت الحمایه آمریکا. سال 1902 استقلالش رو از آمریکا اعلام کرد، اما طبق قانون اساسی جدیدش ایالات متحده اجازه داشت در امور کوبا از جمله روابط اقتصادیش دخالت کنه. بالاخره 1940 باتیستا اولین رئیس جمهوری غیر سفید کوبا میشه. باتیستا قانون اساسی جدیدی وضع کرد. همین قانون به او اجازه نمیداد بیش از 2 دوره رئیس جمهور بشه. 1952 باتیستا دوباره تلاش کرد رئیس جمهوری بشه، اما در انتخابات شکست خورد. به همین دلیل کودتا کرد و شد دیکتاتور کوبا و خیلی از قوانین رو باطل کرد. از 1953 شورش و مبارزه علیه باتیستا شروع شد و انقلاب کوبا شب سال نو در 31 دسامبر 1958 به رهبری فیدل کاسترو پیروز شد و رژیم باتیستا که آمریکا هم از کمک به اون دست کشیده بود سرنگون شد. Fidel Castro, 32-year-old man of the hour in Cuba. His army of irregulars have taken over an island of 6.5 million. Non-practicing lawyer, revolutionist by profession, who has often said, I am fighting for a democratic Cuba and an end to dictatorship. دوران استعمار و بردهداری در گوناگونی جمعیت کوبا مشهوده. حدود 1/4 جمعیت آمیزه‌ای از بومیان آمریکا و نژاد اروپایی‌اند. 10% سیاه‌پوست و 2/3 هم از تبار سفیدپوستان هستند. با به قدرت رسیدن کاسترو، سوسیالیستی شدن اقتصاد کوبا هم شروع شد. صنایعی که در اختیار آمریکا بود ملی شد و اقتصاد و امور تجاری در دست دولت قرار گرفت. سیاست‌هایی که برخلاف نظام سرمایه‌داری آمریکا بود. سرمایه و سرمایه‌دارها از کوبا فراری شدند. پاسخ آمریکا تحریم سنگین این کشور بود. تحریم‌هایی که همین امروز هم برقرارند. تلاش برای ساقط کردن حکومت ضد سرمایه‌داری کوبا ادامه داشت. 15 آوریل سال 1961 جنگنده‌های آمریکایی فرودگاه‌های کوبا رو بمباران کردند تا راه برای عملیات زمینی و سرنگونی کوبا مهیا بشه. عملیات اما شکست خورد و نتیجه اون نزدیکتر شدن کوبا به شوروی کمونیستی بود. شوروی سالانه در حدود 2 تا 4 میلیارد دلار به کوبا کمک می‌کرد، اما فروپاشی شوروی در سال 1989 ضربه سنگینی به اقتصاد کوبا زد. کوبا 85% از شرکای اقتصادیش رو از دست داد و اقتصادش تا 35% کوچکتر شد. سالها طول کشید تا کوبا بتونه دوباره روی پاش بایسته. مدافعان سیاست‌های اقتصادی کوبا از خدمات رفاهی و اجتماعی این کشور دفاع می‌کنند. 85% کوبایی‌ها خونه خودشون رو دارن. اجاره نمیتونه بیشتر از 4% درآمد باشه. آموزش و خدمات درمانی در کوبا کاملا مجانیه و 99.8% جمعیت باسوادن. نرخ مرگ و میر کودکان زیر 5 سال در کوبا تنه به تنه کشورهای پیشرفته میزنه و سرمایه‌گذاری در سلامت باعث شده تعداد دکترهای کوبا نسبت به جمعیت حتی از آمریکا هم بیشتر باشه. کوبا یکی از معدود کشورهایی که واکسن کرونا هم تولید کرده. مخالفان اما میگن که شرایط زندگی در کوبا حتی بدتر از سالهای قبل از فروپاشی شورویه. شاخصه ها کوبا رو جزو غیر آزادترین و بسته ترین کشورها میدونن. مؤسسه خانه آزادی به آزادی‌های مدنی در کوبا نمره 12 از 60 و 1 از 40 برای آزادی سیاسی داده. این هم امتیاز آزادی به دسترسی اینترنت در کوباست. خانه آزادی در مجموع نمره 22 از 200 رو داده و در زمینه دسترسی به اینترنت کوبا رو کشوری غیر آزاد میدونه. مخالفان همچنین نظام اقتصادی سوسیالیستی کوبا رو از عوامل سطح پایین زندگی در این کشور میدونن. بعد از اینکه فیدل کاسترو از قدرت کناره گرفت، سال 2011 میلادی برادرش راول برای بهتر شدن شرایط مردم درهای کوبا رو کمی به سوی اقتصاد آزاد و بازار جهانی باز کرد. با همه این هنوز هم دولت سهم مهمی در اقتصاد کوبا بازی میکنه و نزدیک به 74% کوبایی ها برای دولت کار میکنن.
تظاهرات روزهای اخیر در کوبا از سال 1994 تا الان بی سابقه بوده. اما چه شده در کشوری که سالهاست سطح زندگی پایینه و فقر اگر هم از در و دیوار شهر پیدا بود اما بین همه مساوی تقسیم شده بود، مردم دست به چنین تظاهراتی زدند. اقتصاد کوبا پارسال به خاطر کرونا 11% کوچکتر شده. واردات هم نسبت به سال 2019 30% کمتر شده و وقتی بدونیم که 70 تا 80% غذای مورد نیاز کوبا به کشور وارد میشه، اون وقت میشه حد زد که کشور با کمبود غذا هم مواجهه. کوبا با اینکه خودش واکسن تولید کرده، اما تأخیر در آغاز واکسیناسیون، کمبود سرنگ و امتناع از پذیرش واکسن کشورهای دیگه باعث شده تا موارد ابتلا به کرونا کماکان صعودی باشه. با اینکه حدود 29% از جمعیت 11 میلیونی کوبا دوز اول رو دریافت کردن، اما کوبایی‌ها به این روند اعتراض دارن. برای جوانهای معترض کوبایی، کاسترو و چگاوارا برگی از گذشتن که در برآورده کردن نیازهای امروز اونها ناتوانند. با این همه سیاست‌های اقتصادی کوبا به عنوان یکی از آخرین سنگرهای سوسیالیسم هنوز هم محل نزاع چپ‌ها و راست است. اگه یادتون باشه چند روز پیش به شما تصویری نشون دادیم از بازداشت یک اینفلوئنسر کوبایی در خانه‌اش. این لحظه بازداشت دینا استارز که وسط مصاحبه اسکایپی با یه شبکه اسپانیایی دستگیر شد. ¿Está fuera la seguridad? Tengo que salir. ¿Te están llamando? Voy a dejar a mi amiga aquí. Sí, sal, nos quedamos en espera aquí. La van a detener en directo. این لحظه ورود نیروهای امنیتی کوبایی به خانه خانم استارز. خانم استارز حالا البته آزاد شده و از چهارشنبه هم دسترسی به اینترنت در کوبا کم و بیش به حالت قبل برگشته. با او گفتگویی کردم و درباره بازداشتش و شرایط فعلی کوبا ازش پرسیدم. ترسیده بودم چون نمیدونستم بیرون چه اتفاقی داره میفته. از این میترسیدم که مادرم و خانوادم چه واکنشی به اخبار نشون میدن. من رو به خاطر تشویق به فعالیت غیرقانونی یعنی سازماندهی تظاهرات دستگیر کردن. اگرچه تظاهرات مسالمت آمیز بود و من از طریق شبکه‌های اجتماعی فعالیت میکردم. کوبا قطعاً دچار مشکله. سکوت وحشتناکی تو خیابونا حاکمه. ما هرگز فکر نمی‌کردیم رفتن به خیابونا برای سر دادن فریاد آزادی انقدر خطرناک باشه. فکر میکنم الان مهمترین چیز برای ما بازگردوندن 300 نفریه که ناپدید یا دستگیر شدن. بی‌عدالتی فاحشی در حق اونایی که زندانی شدن صورت گرفته. ما خواهان آزادی کامل اونا هستیم. من همچنین فکر میکنم کوبایی‌ها از تغییر و تحولاتی که میتونه با دستیابی ما به آزادی به وجود بیاد میترسن و نگرانن که وضعیت بدتر بشه. تصاویر زنده داریم از عربستان سعودی در تقریبا 22 کیلومتری مکه. مراسم روز عرفه رو می‌بینید. تصاویر زنده هست از این صحرای معروف در عربستان و این بخشی از مراسم حج هست که مسلمانان برای انجام اون به این صحرا، در واقع کوه، یکی از کوه‌های نسبتاً بلند هست در اطراف مکه میرن و به دعا خواندن میپردازن. میدونید که به خاطر بحران کرونا در 2 سال گذشته مراسم حج تمتع با مشکلاتی روبرو بوده و امسال هم همه مسلمانان اجازه حضور در این مراسم رو نداشتن. تعداد محدودی که واکسن‌های کافی زده بودند و اجازه پیدا کردن در این مراسم شرکت کردن. تصاویر زنده رو می‌بینید از مراسم روز عرفه. جو بایدن رئیس جمهوری آمریکا در کاخ سفید میزبان ملک عبدالله دوم پادشاه اردن خواهد بود. پادشاه اردن نخستین رهبر خاورمیانه است که با بایدن دیدار میکنه. قرار طرفین درباره مسائل دوجانبه و آخرین تحولات خاورمیانه و مذاکرات صلح اسرائیل و فلسطینی ها گفتگو کنند. همکارم آرش علایی از واشنگتن با ماست. آرش، همین الان اتفاقا آقای بایدن داشت سخنرانی میکرد و همین الان کنفرانس مطبوعاتیش رو ترک کرد. به گمانم داره میره تا از پادشاه اردن میزبانی بکنه. در مورد این سفر بگو. سفری طبیعتا مهم هست. اولین رهبر خاورمیانه‌ای هست که با رئیس جمهوری آمریکا دیدار میکنه. بله فرداد و دو طرف من الان تحلیلگرای شبکه‌های مختلف آمریکایی دارن صحبت‌های بایدن رو همین الان تحلیل میکنن. برای من یعنی صداشون رو میشنوید دارن
در واقع همون کاری انجام میدن که من دارم انجام میدم. ساعت 2:30 بعد از ظهر به وقت محلی، یعنی 2:30 ساعت دیگه، ملک عبدالله دوم در کاخ سفید با آقای بایدن و همینطور با وزیر امور خارجه آمریکا آنتونی بلینکن دیدار خواهد کرد. داستان این است که در یک هفته پیش مطبوعات اسرائیلی خبر دادن که نخست وزیر اسرائیل نفتالی بنت به صورت مخفیانه سفر کرده بوده به عمان پایتخت اردن و با ملک عبدالله دیدار داشته و این ملاقات الان پس از اونی هم انجام میشه که ملک عبدالله هفته قبلش هم با جنرال سیسی از مصر و نخست وزیر عراق دیدار داشته. بنابراین اومدنش به کاخ سفید پس از تحرکات بسیار زیادی در منطقه است. آرش تو هستی، میخوام اینم ازت بپرسم، گزارشی در وال استریت جورنال منتشر شده مبنی بر اینکه ایالات متحده دنبال تحریم‌های جدید نفتی علیه ایران هست. بله، نیم ساعت دیگه کنفرانس خبری کاخ سفید شروع میشه. من سعی میکنم در این کنفرانس حضور داشته باشم. اما داستان این است که وال استریت جورنال میگه که دولت آمریکا در حال بررسی گزینه‌هایی است برای اینکه بخواد تحریم‌های بیشتری علیه صنعت نفت ایران اعمال بکنه، مخصوصاً بر علیه صنعت نفت ایران و صادرات اون به کشور چین. وال استریت جورنال گفته صادرات نفت ایران به چین الان نزدیک 1 تا 1.5 میلیون بشکه در روز هست و تقریباً چیز زیادی هم از اقتصاد ایران دیگه نمونده که تحریم نشده باشه. بنابراین دولت امریکا نگاه داره به این تجارت بزرگ بین ایران و چین و در واقع به این حال به حالت یک جایزه نگاه میکنه که اگر ایران حاضر نشه به میز مذاکرات برگرده و مذاکرات از هم بپاشه، اون وقت آمریکا آماده این خواهد بود که آخرین بخش زنده صنعت نفت ایران و صادرات اون به خارج از کشور رو هم تحریم کنه. ممنونم از تو آرش علایی، خبرنگار ما از نزدیکی کاخ سفید در واشنگتن دی سی. مصطفی الکاظمی نخست وزیر عراق گفته ایرانی‌ها در عراق نفوذ دارند، اما بخشی از این نفوذ به دلیل نگرانی از حضور ایالات متحده و نقش آمریکا در عراق. الکاظمی که در آستانه سفر به آمریکاست در ادامه گفته عراق به دنبال رابطه استراتژیک و درازمدت با ایالات متحده است. الکاظمی همینطور گفته ما با ایرانی‌ها گفتگو می‌کنیم چون عراق نیاز مبرمی به ثبات داره. علی صدزاده تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت با ماست. آقای صدزاده، اگر بخوایم ترجمه بکنیم حرفای او رو، برداشت شما چه هست؟ اون در موقعیت دشواری قرار داره بین آمریکا و ایران. ترجمهش اینه که ما مجبوریم با ایران رابطه برقرار کنیم، مایل نیستیم چندون، چون در همین مسابقه که شما گفتید که با الحدث انجام داده، به اصطلاح تلویزیون الحدث، اونجا خیلی دقیق گفته عربستان سعودی دوست ماست و شخص محمد بن سلمان دوست ماست، دوست شخصی منه و روابط با عربستان برای ما حیاتی است. ولی روابط با ایران بر اساس نیازیه که داریم، یعنی همجواری ما و نفوذ ایران در اونجاست. در این حال اشاره کردی که بخشی از هشت شعبی که تحت نفوذ ایران هست، البته نام نفوذ ایران و هشت شعبی رو مستقیما نیاورده، ولی گفته که هشت شعبی بخشش خارج از دولت داره فعالیت میکنه و ما به اونا اخطار میدیم که این فعالیتشون رو خاتمه بدن. بعدم تعریف کرده از بخشی از هشت شعبی که آمده و به قوانین احترام گذاشته، چون همونطور که میدونید نیروهای هشت شعبی زیادن، حتی بخشی از هشت شعبی ها هستن که طرفدار آیت الله سیستانی هستن، گروه های متفاوتی دیگری هستن، ولی ظاهرا توی این مسابقه آقای الکاظمی غیر مستقیم گفته که هشت شعبی برای ما مشکلی، هشت شعبی که قوانین دولت رو بپذیره برای ما مشکل ایجاد کرده. یه حرف جالبی هم در مورد، یا دقیقی هم در مورد خروج نیروهای آمریکایی زده. گفته اون بخشی از نیروهای آمریکایی که در مبارزه مستقیم شرکت میکنن، به اصطلاح جنگجویان آمریکایی میرن، ولی قسمت اعظمش باقی خواهد ماند، چون قرار است که این نیروهای آمریکایی به عنوان آموزش دهنده ارتش عراق و نیروهای ارتشی عراق در عراق باقی بمانند. و همین علت هم گفته که رفتن من به عراق نه تنها به آمریکا در هفته آینده، نه تنها برای اینی که این مسئله رو اصطلاحی مقدار برنامه‌ریزی کنیم، ولی مهمتر از اون ما میخوایم بریم اونجا برنامه‌های مفصل اقتصادی، فرهنگی و حتی آموزشی با آمریکایی‌ها برقرار کنیم. و همونطور که شما گفتید اشاره کرده که رابطه ما با آمریکا یک رابطه استراتژیک. ممنونم از شما علی صدزاده، کارشناس مسائل خاورمیانه از فرانکفورت آلمان با ما.
خب از عراق بریم به افغانستان. روزنامه جمهوری اسلامی گزارش داده که یک گروه شبه نظامی با نام هشت‌الشیعی برای مقابله با گروه طالبان در افغانستان به پا خواسته. گفته شده این گروه در شهر کابل اعلام موجودیت کرده. از طرف دیگه قاسم وفایی‌زاده سرپرست وزارت فرهنگ افغانستان هم این خبر رو توطئه و شایعه‌سازی دولت ایران خونده که موجب به گفته او پیچیده‌تر کردن ابعاد جنگ در افغانستان میشه. او گفته لازم نیست دولت ایران به تفرقه شیعه و سنی در افغانستان دامن بزنه. همکارم طارق عظیم از کابل همراه ما شده. تا رو چه میدونیم در مورد این گروه؟ قسمی که شما هم گفتین، روزنامه جمهوری اسلامی از برپا خواستن این گروه یادآوری کرد. ظاهراً گزارش‌های وجود داره کسی به نام سید حسین حیدری، کسی که گفته میشه فرمانده گروه را بر عهده داره، از ایجاد این گروه ابراز به اطلاعی کرده. همینطور واکنش‌های مقامات حکومتی افغانستان هم وجود داشته. شاه حسین مرتضوی مشاور فرهنگی رئیس جمهور در یک پیام کوتاه فیسبوکی نوشته شیطنت ممنوع. ایران از یک طرف در پی قباحت زدایی طالبان است و از طرف دیگه هم در صدد ایجاد فتنه است و او آقای مرتضوی گفته که افغانستان هیچگاه به جنگ‌های لیبیا و به جنگ‌های عراق و سوریه بر نمیگرده و افغانستان بستر بسیار مناسب است برای همدیگر پذیری اسلامی. از طرف دیگه نگرانی هم وجود داره که ایجاد چنین گروه‌ها بیشتر به مسائل مذهبی بیشتر دامن بزنه و در آینده اینا جنگایی که به خواست خودشان است به او تن بتن. ممنونم از تو طارق عظیم، همکارم از کابل با ما. تصاویر زنده داریم از دفتر نخست وزیری، جایی که بوریس جانسون در حال صحبت هست. همونطور که پیشتر هم بهتون گفتم از امروز دست کم اینجا در انگلستان محدودیت‌های کرونایی به طور کامل لغو شدن، هرچند خود بوریس جانسون نخست وزیر بریتانیا به خاطر اینکه یکی از وزرای کشور، در واقع وزیر بهداشت، به بیماری کرونا مبتلا شده در حال حاضر خودش رو قرنطینه کرده و این کنفرانس مطبوعاتی هم به صورت راه دور داره با خبرنگاران برگزار میشه. از اینجا در لندن بریم به خاورمیانه. در مکه تصاویر زنده رو میبینید از مراسم روز عرفه. زائران مسلمان در این بعد از ظهر عربستان سعودی به این کوه در 22 کیلومتری مکه رفتن. دیشب بر اساس اخباری که در خبرگزاری‌های داخل کشور منتشر شده بود، خبر درگذشت فریدون بدرعی مترجم و زبانشناس رو پخش کردیم که ساعتی بعد این خبر توسط خانواده او تکذیب شد. ضمن پوزش از این بابت تصحیح می‌کنیم که آقای بدرعی خوشبختانه در قید حیات هستند. با این خبر خوب میرسیم به پایان تیتر اول امشب. تیتر اول بعدی فردا همین ساعت.